از امام رضا علیه السلام روایت شده که ایشان فرمودن علیک بطاعت العب و بره و التواضع. بله، بر شما هست که حرف پدر را گوش کنی و پدر نیکی بکنی و تواضع، و در برابر پدر سرت را، کلت را شخ نگیری، گردنت را شخ نگیری. در برابر پدر گردن را کج بکنی، خودت را کوچیک بکنی، خودت را حقیر بدانی در پیش پدر. والخضوع والاعظام، در برابر پدر خاضع بشوی، کوچیک بشوی، بله، مانند این که از ایشان میترسی و لرزناک میشوی و بله، ترسیده و لرزیده این چنین پیش پدر باشی. والاعظام والاکرام له، پدر را عظیم بشماری باید، احترام وافر، والاکرام له، و پدر را بسیار محترم و عظیم الشأن بشناسی و این عنوان با ایشان خوبی کنیم. و فرمود امام رضا علیه السلام فرمود و قد قرن الله عز وجل حقهما بحقه، خداوند متعال حق پدر و مادر را با حق خودش قرین کرده، یک جا ذکر کرده. فرمود اشکر لی ولی والدیک و الی المصیر، ای مسلمان، ای مؤمن، ای بنده من، شکر مرا به جا بیاور، شکر پدر و مادر را به جا بیاور. ای پدر تشکر، ای پدر ما کوچک بودیم، تو با چه مشکلاتی به ما نان دادی، با چه مشکلاتی ما را مکتب فرستادی، مدرسه فرستادی، برای ما کتاب خریدی، برای ما لباس تهیه کردی، با چه مشکلاتی تو به ما، بله، ما را سفر بردی، ما را فلان جا بردی، ما را فلان جا غذا خریدی، رستوران بردی. و مادر را همچین، و شکر لی، شکر مرا به جا بیاور و شکر مادر را، که ای مادر عزیز، شبها ما مثلا خود ما را تر می کردیم، تو ما را خشک می کردی، تو ما را می شستی، بله، پارچه ما را عوض می کردی، مریض می بودیم ما را با چه عذابی مثلا شب تا صبح می گشتاندی، شیر می دادی، دکتر می بردی، راه برف بود، مسیر برف بود، می رفتی در برف که بچه‌م باید دکتر ببرم مریضه، درسته؟ غذا خودت گرسنه میماندی، غذا به ما میدادی، لباس خودت کثیف بود لباس ما را میشستی، خودت مثلا خواب نداشتی، خانه را باید همیشه جارو بزنی، درسته؟ غذا بپزی، مدرسه ما را میفرستادی، صورت سیما، موها را شانه میدادی، لباس خوب تن ما میکردی. خلاصه خب اشکر لی ولی والدیک، شکر مرا به جا بیاور و شکر والدی، تشکر بکن، قدردانی بکن، پاهاشو ببوس، الی المصیر، بدان که به سوی من برمیگردید، من اجرش را میدم، من اجرش را میدم. شما که شکر پدر و مادر را به جا آوردی، تشکر کردی، سپاسگزاری کردی، اجرش با منه. و روایت شده که کل اعمال البر یبلغ العبد الذروه منها، تمام اعمال بر را، اعمال نیکی را انسان میتواند به حد اعلی انجام بدهد. اعمال نیکی را شما میتوانی به حد اعلی انجام بدید، مگر سه حق هست بر شما که او را حقش را نمیتونی به جا بیاوری. حق الله، حق یکی حق پروردگار عالم که خدا را نمیتوانی ولی عبادت بکنی اونطوری که خدا مستحق عبادته، خدا را نمیتوانی اونطوری شکر بکنی اونطوری که خدا مستحق شکره، خدا را نمیتوانی طاعت بکنی اونطوری که خداوند متعال مستحق بندگی و طاعت ما هست. و حق رسول الله صلی الله علیه و آله، و حق حضرت رسول صلی الله علیه و آله و سلم، حق طاعت ایشان، حق محبت ایشان، حق فداکاری ایشان، و حق ایشان حق ائمه علیهم السلام هم هست. و حق الوالدین، و حق پدر و مادر هیچ وقت ادا شدنی نیست، اصلا شما نمیتوانید این را به کمالش ادا بکنید. از نبی کریم صلی الله علیه و آله و سلم روایت فرموده، او بله، اوصی الشاهد من امتی والغائب، تمام کسانی که حاضرن و تمام کسانی که غائبن از امت من به همه اونها وصیت من پیغمبر به اونانی، و من فی اصلاب الرجال و ارحام النساء الى یوم القیامه، و تمام کسانی که هنوز به دنیا نیامدن، در پشت پدرن یا در شکم مادرن، به دنیا نیامدن، و سفارش من رسول الله خاتم الانبیا صلی الله علیه و آله و سلم به همه شما اینه، به بر الوالدین، به پدر و مادرتان نیکی کنید، به پدر و مادرتان خوبی کنید، به پدر و مادرتان خدمت بکنید. و این سافر احدهم فی ذلک السنین فان ذلک من امر الدین، و اگر در این راه شما لازم باشه که سفر کنید، پدر دوره، مادر دوره، بله، که آدم به اونا برسه خدمت کنه، یا پدر و مادر از آدم یک چیز میخواد که اون چیز بسیار دوره، برو از فلان جا برام بیار، انجام بده، این امر دین همین.
که اگر پدر و مادر به خاطر خدمت پدر و مادر لازم است که شما مسافرت دور بکنید، مسافرت دور چند سال باید مسافرت کنید، ایرادی نداره، برو. مولای ما حضرت امام محمد باقر علوم الرحمن علیه السلام فرموده: بر الوالدین و صلة الرحم یهونان الحساب. بله، نیکی کردن به پدر و مادر و نیکی کردن به قوم خیش، اینها حساب قبر را، حساب روز قیامت، اینا را آسان می‌گرداند، اینا را آسان می‌گرداند. یک کسی آمد خدمت حضرت رسول صلی الله علیه و آله و سلم و عرض کرد: یا رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم، من آمدم با شما بیعت بکنم، من با شما دیگر مجاهد بشم، در راه خدا جهاد کنم و هجرتم بکنم. رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند: هل من والدیک احد؟ قال نعم کلاهما. آیا کسی از پدر و مادر تو زنده هست؟ عرض کرد که بله، هر دوشان زنده است. فرمود: فتبتغی الاجر من الله. فرمود که تو که آمدی که میخوای هجرت کنی و در راه خدا جهاد کنی، به خاطر اجر خدا، به خاطر پاداش الهی این کار را میکنی؟ عرض کرد که بله. فرمود حضرت رسول صلی الله علیه و آله: ارجع الی والدیک فاحسن صحبتهما. فرمود که برگرد، جهاد تو چیز دیگره، هجرت تو چیز دیگره، برگرد پیش پدر و مادر و با اونها کمال همنشینی را داشته باش، احسان در همنشینی داشته باش، اونها را خدمت بکن، با اونها نگاه های مهرامیز داشته باش، صحبت مهرامیز با اونها بکن، خدمتشان بکن، حاجاتشان را برآورده بکن، حرف شنوی از اونها بکن. امیر المؤمنین علیه السلام فرمودند: بر الوالدین اکبر فریضه. نیکی کردن به پدر و مادر بزرگترین فریضه هست. بزرگترین چه فریضه؟ فرمودند که حضرت امیر المؤمنین علیه السلام فرمودند که شما به پدر و مادرتان نیکی کنید، بعد اولاد شما به شما نیکی میکنند. من بر والدیه بره ولده. هر کسی که به پدر و مادرش نیکی بکند، پسرش دخترش هم به اون نیکی میکند. خب بکر ابن صالح میگوید: خب حالا این که پدر و مادر آدم خوب، حالا کافر باشه، مسلمان باشه، حتی ناسبی باشه، آدم باید چیکار بکند؟ اونها نیکی بکنند. بکر ابن صالح میگوید که داماد ما به حضرت امام جواد علیه السلام، حضرت امام محمد ابن علی تقی جواد، حضرت امام نهم سلام الله علیه، نامه نوشت: ان ابی ناصب خبیث الرأی. عرض کرد که یا مولا، یا امامی، پدر من ناصبیه، دشمن اهل بیت علیهم السلام، عقیده‌ش هم که خیلی عقیده پلیدیه، و قد لقیت منه شدة و جهدا، و با منم بسیار بده، چون میدانه من شیعه هستم. این پدر من خودش ناصبیه، عقیده‌ش هم بسیار عقیده بدیه، از شیعیان بسیار بدش میآید، با اهل بیت علیهم السلام دشمنه، و میداند که من شیعه هستم، با من خیلی بده دیگر این پدرم. پس من بله، و من بفرمایید که من با اونا چیکار بکنم، چه رویه‌ای داشته باشم. مولای عالم حضرت امام محمد جواد تقی علیه السلام نامه نوشت: فقد فهمت کتابک و ما ذکرت من امر ابی. بله، فرمودن که نامه تو رسید به من، اون چیزی که درباره پدرت گفتی واضح بود، من فهمیدم که پدر تو چگونه انسانی. ولست ادع الدعاء لك ان شاء الله. و این که از من خواستی برای دعا بکنم، برای دعا میکنم، دعا را ترک نمیکنم برات. والمدارات خیر لك من المکاشفه. فرمودن این که با پدرت نیکی بکنی و خوبی بکنی و او با تو بدی میکند، تو یک رویه‌ای بکن که بله، رویه‌ای بکن که او از تو بدی نبیند. این بهتره، این را پیشی بکن. و مع العسر یسر، با سختی آسانی هست. فاصبر ان العاقبه للمتقین. در مشکلات دنیا صبر پیشه بکن. پدر به تو فحش میداد که شیعی، رافضی، خبیث، درسته؟ تو با او نیکی میکنی. بله، فرمود که در این و در زندگی آدم چقدر سختی های دیگر میبینه. فاصبر، یک قاعده کلیه، در مشکلات زندگی صبر پیشه بکن. طاعت الهی را ترک نکن به خاطر مشکلات، به خاطر سختی ها، به خاطر بیماری، به خاطر فقر، به خاطر مثلا پسرت ناصالح ناخلف شده، یا مشکلات دیگر، هجرت، مهاجرت، آوارگی، در کمپ بودن. به خاطر این مشکلات طاعت الهی را ول نکن و حرفی نزن که از خدا شکایت بکنی.
صبر داشته باش. ان العاقبت للمتقین، پایان کار به نفع اهل تقواست. پایان کار چیه؟ به نحو عاقبت کار برای اهل تقواست. ثبتک الله علی ولایت من تولیت، خداوند متعال تو را بر ولایت ائمه طاهرین علیهم السلام که آن را با جان و دل پذیرفتی تو را ثابت قدم بدارد. نحن و انتم فی ودیعة الله الذی لا تضیع ودائعه، ما و شما در حفظ الهی هستیم. مؤمن همیشه در حفظ الهی، مؤمن مریض باشد در حفظ الهی، مؤمن در بیمارستان باشد در حفظ الهی، مؤمن در زندان باشد در حفظ الهی، مؤمن در کمپ باشد، هر جا که باشد، مؤمن که اگر زیر چاقو باشد بازم او در حفظ الهی. خداوند متعال او را ترک نمی کند، او را ضایع نمی کند. مردم دنیا به ظاهر مثلا شاید او را شهید بکنند، اما این شهادت برای او چیه؟ از یک دنیای تنگ و تاریک و پر از آزار انتقال است به یک دنیای پر از راحتی. خب بعد اون شخص گفت فتعطف الله بقلب ابی حتی صار لا یخالفه فی شیء. بعد این جوان رفت با پدرش نیکی میکرد، اون پدرش هم که چی بود؟ ناصبی بود. بعد این پدر یواش یواش قلبش نرم شد، دیگر با پسرش بدی نمیکرد.